بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال، با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع می کنم. جلسه دوم هست درباره کتاب سلیم. جلسه قبل درباره اهمیت کتاب سلیم رحمت الله علیه، یعنی همون اسرار آل محمد علیهم السلام صحبت کردیم. این جلسه در رابطه با زندگی نامه سلیم رحمت الله علیه میخواییم صحبت کنیم. من دوباره از روی متن کتاب میخونم. کتاب ترجمه اسماعیل انصاری زنجانی خوئینی هستش. ابو صادق سلیم ابن قیس هلالی عامری کوفی از اصحاب خاص امیرالمؤمنین علیه السلام و امام حسن مجتبی علیه السلام و امام حسین حضرت سید الشهدا علیه السلام و امام زین العابدین امام سجاد علیه السلام است و محضر امام باقر علوم نبیین علیه السلام را هم درک کرده است. او از اقدم علمای شیعه و بزرگان اصحاب ائمه علیهم السلام و مورد وثوق آنان بوده و نزد ایشان از محبوبیت خاصی برخوردار بوده است. کتاب سلیم رحمت الله علیه به عنوان اولین کتاب در موضوع حدیث و تاریخ است که پس از رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تألیف شده و با گذشت 14 قرن محفوظ مانده است و به دست ما رسیده است. ولادت و نسب سلیم رحمت الله علیه و اوایل زندگی او. سلیم رحمت الله علیه از طایفه بنی هلال ابن عامر است که از فرزندان حضرت اسماعیل ابن ابراهیم خلیل الله علیهم السلام بوده و در نواحی حجاز سکنا داشته‌اند و بعدها هم به شام و عراق آمده‌اند. ولادت سلیم رحمت الله علیه 2 سال قبل از هجرت در منطقه کوفه بوده و او هنگام وفات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 12 سال داشته است. پاورقی شماره 4. تاریخ ولادت سلیم رحمت الله علیه از آنجا به دست می آید که سلیم در حدیث 34 کتاب تصریح می کند که در آخرین روزهای جنگ صفین در سال 38 هجری 40 سال داشته است. در نتیجه سال تولد او در 2 سال قبل از هجرت می شود. برای دستیابی به تاریخ دقیق جنگ صفین به کتاب صفین نصر ابن مزاحم صفحه 473 مراجعه شود. پایان پاورقی. ادامه متن کتاب. سلیم رحمت الله علیه در زمان حیات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و نیز بعد از آن حضرت علیه السلام در زمان حکومت ابوبکر در مدینه نبوده و در جریانات سقیفه و شهادت حضرت صدیقه طاهره فاطمه الزهرا سلام الله علیها شخصا حضور نداشته است. او در سنین نوجوانی که در حدود 15 سال داشته در اوایل حکومت عمر و قبل از سال 16 هجرت وارد مدینه شده است. پاورقی شماره 5 رو میخونم. تعیین سال 16 برای آن است که در این سال سلمان به عنوان حاکم مدائن از مدینه به آن شهر رفته است. از آنجا که سلیم رحمت الله علیه احادیث بسیاری از سلمان رحمت الله علیه و نیز در مجلسی که سلمان و ابوذر و مقداد رحمت الله علیهم هر سه حضور داشتند نقل کرده، باید ورود سلیم رحمت الله علیه به مدینه چند سال قبل از حکومت سلمان رحمت الله علیه در مدائن باشد. پایان پاورقی. متن کتاب رو میخونم. سلیم در جو حاکم بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. سلیم رحمت الله علیه
با ورود به مدینه متوجه جو حاکم و شرایط فرهنگی و علمی آن دوره خاص گردید. مردمی که اهل بیت پیامبرشان را رها کرده و باب مدینه علم امیرالمؤمنین علیه السلام را خانه نشین نموده بودند و راه جهل را پیش گرفته به جاهلیت برمیگشتند. از سوی دیگر حاکمین غاصب سیاست منع شدید از نقل و جمع و تدوین سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را مطرح کرده بودند تا مردم را به کلی از دین و معارف آن بیگانه نمایند و فقط نامی از اسلام بر جامعه مسلمین حاکم باشد. این وضع که در زمان ابوبکر ایجاد شده بود در حکومت عمر شدت یافت و اقدام به حبس و تعذیب عاملین نشر معارف دینی نمود و نوشته‌های آنان سوزانده شد. سلیم ابن قیس رحمت الله علیه در سنین نوجوانی وارد چنین جو تاریک و رعب‌آوری شد. جهاد علمی سلیم در زمان عمر. سلیم رحمت الله علیه با دیدن چنین جو فکری ظلمانی مخفیانه دست به کار جمع‌آوری و تدوین تاریخ و معارف صحیح اسلام گردید. هدف او این بود که نسل‌های آینده مسلمین از حقایق دینشان آگاه باشند و خیانت‌ها و ضلالت‌های حاکمان غاصب مردم را به جهنم نکشاند. چنانکه حضرت امام صادق علیه السلام می‌فرماید: علما و شیعتنا مرابطون فی الصقر الذی یلی ابلیس و عفاریته یمنعونهم عن الخروج علی ضعفاء شیعتنا و ان یتسلط علیهم ابلیس و شیعته النواصب. بهار الانوار شریف جلد 2 صفحه 5 حدیث 8. تالیف علامه مجلسی رحمت الله علیه. علمای شیعیان ما در مرزی هستند که در سوی دیگر آن ابلیس لعنت الله علیه و دار و دسته‌اش هستند. اینان مانع از شیاطین می شوند که به ضعفای شیعیان ما حمله کنند و از اینکه ابلیس و پیروان ناصبیش لعنت الله علیهم بر آنان مسلط شوند. سلیم رحمت الله علیه برای رسیدن به این هدف پس از شناخت حقیقت ارتباط خود را با امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین و اصحاب گرامش سلمان و ابوذر و مقداد و امثال آنان علیهم السلام محکم نمود و از چشمه پرفیض اهل بیت علیهم السلام سیراب شد. او به دور از چشم حاکمان آنچه از ایشان میشنید ثبت میکرد و جزئیات وقایع تاریخی را سوال میکرد. در همان حال با صحابه دیگر هم تماس میگرفت و از آنان هم میپرسید تا بدین وسیله اسناد تاریخ را نزد دوست و دشمن محکم کرده باشد. سلیم در زمان عثمان. در سال 23 هجرت عثمان به حکومت رسید. در این زمان سلیم رحمت الله علیه از اصحاب خاص امیرالمؤمنین علیه السلام به شمار می رفت و پنهانی به برنامه خود در ثبت حدیث و تاریخ ادامه میداد، در حالی که ممنوعیت‌های قبلی همچنان ادامه داشت و شدت یافته بود. در زمان عثمان سلیم رحمت الله علیه همچنان ارتباط قوی با ابوذر و مقداد رحمت الله علیهما داشت، در حالی که سالها بین او و سلمان رحمت الله علیه جدایی افتاده بود، چه آنکه از سال 16 هجری سلمان رحمت الله علیه به مدائن رفته و در آنجا از دنیا رفته بود. در این سالها سلیم به همراه ابوذر در سفر حج حاضر شد و خطابه او در کنار کعبه را ثبت کرد و همراه او به مدینه بازگشت. همچنین در سال 34 هجری که ابوذر رحمت الله علیه به ربضه تبعید شد، سلیم در آنجا به دیدن او رفت.
سلیم رحمت الله علیه در زمان امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین پس از 25 سال فشار فکری و اجتماعی در سال 35 هجری امیرالمؤمنین علیه السلام خلافت را که حق الهیش بود به دست گرفت و تا حد امکان در محو بدعت‌ها و زدودن جو سیاه جهل و ظلمت از اجتماع مسلمانان سعی فرمود. در همان اوایل حکومت حضرت علیه السلام آنان که روش امیرالمؤمنین علیه السلام را نمیپسندیدند و در پی ادامه و تجدید بدعت‌های ابوبکر و عمر و عثمان بودند و هوس‌های شیطانی در سر می‌پروراندند، در مقابل آن حضرت علم مخالفت برافراشتند. در اینجا سلیم همچنان که با قلم به یاری حق مشغول بود، جهاد خود را با شمشیر تکمیل نمود و شخصاً در میدانهای جنگ حضور یافت و در صف اول مبارزین به عنوان شرطة الخمیس که فداییان امیرالمؤمنین علیه السلام بودند به جنگ و جهاد پرداخت و در همان حال آنچه در میدانهای جنگ دید در کتابش ثبت نمود. اینک سن سلیم رحمت الله علیه به 37 سالگی رسیده بود. سلیم رحمت الله علیه در جنگ جمل. سلیم ابن قیس به همراه امیرالمؤمنین علیه السلام از مدینه به بصره آمد و از اول تا آخر جنگ جمل به عنوان یکی از 5000 فدایی امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین در صف اول میدان جنگ شمشیر زد. او در کتابش تعداد افراد لشکر در جنگ جمل و خصوصیات افراد و کیفیت جنگ و آنچه بعد از آن در بصره اتفاق افتاد و حتی خطابه امیرالمؤمنین علیه السلام بعد از جنگ را ثبت نمود. سلیم در جنگ صفین در اواسط سال 36 هجری سلیم به همراه امیرالمؤمنین علیه السلام از بصره به کوفه آمد و از آنجا در طلیعه لشکر آن حضرت عازم صفین شد و تا سال 38 که از جنگ صفین 17 ماه ادامه داشت حاضر در جنگ بود. همچنین در جنگ یوم الحریر که شدیدترین و آخرین روز جنگ صفین بود و در یک شبانه روز بیش از 70,000 نفر به قتل رسیدند، سلیم شخصا حضور داشت و حدوداً 40 سال از عمر او می‌گذشت. او در کتابش مکاتبات امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین را با معاویه به دقت ثبت کرد و خطابه‌های آن حضرت در جنگ را نوشت. همچنین کیفیت جنگ حریر و داستان حکمیین و بر نیزه نمودن قرآن کریم ها را در کتابش نوشت. در بازگشت از صفین هم در قضیه راهبی که مسلمان شد و کتاب‌های حضرت عیسی علیه السلام را به امیرالمؤمنین علیه السلام تحویل داد را حاضر بود و تمامی جریان را در کتابش نوشت. او در اواخر سال 38 به ملاقات امام سجاد حضرت زین العابدین علیه السلام مشرف شد که در سن شیرخوارگی در محضر امیرالمؤمنین علیه السلام بود. در همین ایام به مدائن رفت و در آنجا با حذیفه ملاقات کرد. خب برای این جلسه تا همینجا انشالله تعالی که کفایت میکنه. از همه شنوندگان درخواست و استدعا دارم که تنها برای ظهور دعا کنن، تنها برای ظهور یگانه راه نجات بشر ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه و شریفه. تمام دعاها رو بذاریم کنار، فقط برای ظهور دعا کنیم. خداوند رو به حق اهل بیت علیهم السلام، به حق عقیله بنی هاشم حضرت زینب سلام الله علیها و به حق حضرت محسن علیه السلام، حضرت زهرا سلام الله علیها و سر بریده حضرت سید الشهدا علیه السلام و دو دسته بریده قمر بنی هاشم حضرت ابوالفضل العباس علیه السلام قسم بدیم که ظهور رو نزدیکتر کنه، به امام عصر عجل الله تعالی فرجه و شریف اذن خروج عطا کنه تا همه مشکلات همه جهانیان حل بشه، تمام بیماری ها، گمراهی ها، فقر ها،
گرسنگی‌ها، ظلم‌ها و بدعت‌ها و انحرافات و فرقه‌های مختلف نابود بشن، کره زمین بهشت بشه. از خداوند متعال تشکر میکنم و اهل بیت علیهم السلام که چنین توفیقی رو به این روسیاترین و گناهکارترین عطا کردن. همه شما رو به خداوند متعال میسپارم.